تا حالا از خودتون پرسیدین روزی چند ساعت آنلاین هستین؟ سوال ساده‌ایه نه؟ ولی جوابش ممکنه خیلی از ماها رو حسابی غافلگیر کنه. بیایید با هم یه نگاهی به آمار بندازیم ببینیم اوضاع از چه قراره. و این آمار واقعاً تکون دهنده است. ببینید، متوسط زمانی که ما ایرانی‌ها روزانه آنلاین هستیم، حدود 7 ساعته. 7 ساعت! این در حالیه که این عدد توی اروپا به طور متوسط 5 ساعته، یعنی 2 ساعت کامل بیشتر. این اختلاف بزرگ نشون میده که دنیای مجازی یه بخش خیلی خیلی بزرگتر از زندگی روزمره ما رو گرفته. خب دقیقاً به همین دلیل، یعنی همین حضور پررنگ فضای مجازی تو زندگیمون، تصمیم گرفتیم توی این برنامه عمیق‌تر به این موضوع نگاه کنیم و با هم ببینیم آسیب‌های این فضا دقیقاً چیا هستن. اینم از نقشه راهمون. اول میریم سراغ این که دنیای دیجیتال ما اصلا چیه. بعد میبینیم چرا مثل یه شمشیر دولب است. آسیب‌های جسمی و روانی رو بررسی میکنیم، بعدش آسیب‌های اجتماعی و اخلاقی. یه نگاهی هم به خطرات پنهانش میندازیم و در آخر هم یه نتیجه گیری کلی خواهیم داشت. خیلی خوب، بزن بریم سراغ بخش اول، دنیای دیجیتال ما. میخوایم ببینیم این فضایی که هر روز داریم توش زندگی میکنیم اصلاً تعریفش چیه. جالبه بدونید خود کلمه سایبر از یه واژه یونانی میاد به معنی راهنما یا هدایتگر. فضای سایبر هم به زبون خیلی ساده یعنی همین دنیای بزرگ ارتباطات کامپیوتری. دنیایی که دیگه توش مرزهای جغرافیایی معنی نداره و همه ما رو از هر کجای دنیا به هم وصل میکنه. خب، این فضا یه سری ویژگی‌های کلیدی داره که خیلی خاصش میکنه. مثلا اینکه فرامرزیه، یعنی محدود به کشور خاصی نیست. میتونیم توش ناشناس باشیم. سرعتش فوق‌العاده بالاست و هزینه‌اش کمه. تنوع و جذابیتش که دیگه تمومی نداره. و البته محدود به زمان هم نیست. 24 ساعته در دسترسه. مجموع همینها باعث شده اینقدر عمیق توی زندگی هممون نفوذ کنه. اما دقیقاً همین ویژگی‌های جذاب فضای مجازی رو تبدیل به یک شمشیر دولبه می‌کنه. حالا تو این بخش می‌خوایم بریم سراغ اون لبه تیز و خطرناکش و خطرات زندگی آنلاین رو با هم بررسی کنیم. ببینید آسیب‌های این فضا رو میشه توی 6 تا دسته اصلی جا داد. آسیب‌های جسمی، روانی، اجتماعی، اخلاقی، امنیتی و حتی اعتقادی. ما در ادامه به چند تا از مهمترین هاشون میپردازیم. خب، بریم سراغ بخش سوم، آسیب‌های جسمی و روانی. یعنی دقیقاً اون تأثیراتی که مستقیما روی بدن و ذهن خودمون میذاره. این یکی واقعاً ذهن آدم رو درگیر میکنه. میدونستید وقتی سرتون رو خم میکنید تا به گوشی نگاه کنید، فشاری معادل 27 کیلوگرم به گردن و ستون فقراتتون وارد میشه؟ 27 کیلو، یعنی انگار یه بچه 8 ساله تمام مدت روی گردن شما نشسته. تصور کردنش هم دردناکه. و قضیه فقط به گردن ختم نمیشه ها. التهاب تاندون‌های دست به خاطر تایپ و اسکرول کردن مداوم، سندروم خشکی چشم که متاسفانه توی بچه‌ها خیلی شایع شده، چاقی و پوکی استخوان به خاطر این همه بی‌تحرکی و حتی کند شدن عملکرد مغز به خاطر نشستن‌های طولانی. همه اینها عوارض همین سبک زندگی دیجیتالیه. خب، از جسم که بگذریم میرسیم به روان. این آمار رو ببینید خیلی مهمه. کسایی که بیشتر از 58 بار در هفته شبکه‌های اجتماعی رو چک میکنن، 3 برابر بیشتر از بقیه احساس تنهایی و انزوای اجتماعی میکنن. چقدر عجیبه نه؟ هر چقدر بیشتر به صورت مجازی متصل میشیم، انگار در دنیای واقعی تنهاتر میشیم. این نمودار هم تأثیرات رو روی جوانهای 14 تا 24 ساله دقیق‌تر نشون میده. 70% گفتن اینستاگرام تصویرشون از بدنشون رو خراب کرده. 50% یعنی نصفشون گفتن اینستاگرام و فیسبوک اضطرابشون رو بیشتر کرده و حدود 2/3 کاربرای فیسبوک قلدری آنلاین یا همون سایبر بولینگ رو تجربه کردن. اینا فقط عدد و رقم نیستن. اینا تأثیرات مستقیم این پلتفرم‌ها روی سلامت روان ما هستن. و ببینید موضوع چقدر جدیه که دیگه سازمان بهداشت جهانی هم وارد عمل شده و اختلال بازی‌های ویدیویی رو به طور رسمی به عنوان یک نوع اعتیاد رفتاری شناسایی کرده. یعنی دیگه رسما اعتیاد به اینترنت یه مشکل جهانی سلامت به حساب میاد.
خب تا اینجا از تأثیرات فردی گفتیم. حالا تو بخش 4 بیایید یه قدم بریم عقب‌تر و ببینیم فضای مجازی چطوری داره کل روابط و ارزش‌های اجتماعی ما رو از نو شکل میده. یه مثال خیلی روشن ازدواج اینترنتیه. آدم انتظار داره که این فضا کمک کنه تا یه نفر رو عمیق‌تر بشناسه، درسته؟ اما واقعیت چیه؟ واقعیت اینه که طبق گزارش‌ها بیشتر از 90% روابطی که تو این سایت‌ها شکل میگیره انگیزه‌های جنسی پشتشه و خیلی وقتا هم متاسفانه به کلاهبرداری ختم میشه. این فرایش بافت اجتماعی رو جاهای دیگه هم می‌بینیم. مثلا پدیده فاوینگ، یعنی وقتی تو جمع نشستین ولی حواستون به جای آدمای کنارتون به گوشیتونه. این رفتار داره یکی از دلایل اصلی طلاق میشه. یا مثلا اخبار جعلی، همون فیک نیوز که مثل ویروس پخش میشه و میتونه باعث وحشت عمومی و آسیب‌های واقعی اقتصادی بشه. و خب افزایش پرخاشگری و حمله‌های گروهی به صفحه آدمای معروف هم که دیگه متاسفانه خیلی عادی شده. یه بعد دیگه هم بعد اخلاقیه. وقتی ما بیوقفه در معرض یه سبک زندگی خاص، مثلا یه سبک زندگی خیلی مصرفگرا قرار میگیریم، این میتونه یواش یواش باعث بشه از فرهنگ و ارزش‌های خانوادگی و بومی خودمون فاصله بگیریم. یه جور گسست فرهنگی به وجود میاد. و حالا میرسیم به بخش 5، خطرات پنهان. اون تهدیدایی که شاید جلوی چشممون نباشن ولی به همون اندازه یا حتی بیشتر خطرناکن. یعنی مسائل امنیتی و اعتقادی. این عدد رو با دقت ببینید. 78%. این درصد دزدای اینترنتیه که اطلاعاتشون رو از کجا به دست میارن؟ از چیزهایی که خود قربانیا توی شبکه‌های اجتماعیمون به اشتراک گذاشتیم. باور نکردنیه، یعنی ما داریم با دستای خودمون قفل خونمون رو برای دزد باز میکنیم. اما خب یه راهکار خیلی ساده و کاربردی برای امن‌تر شدن وجود داره. بهش میگن قانون 3 ایمیل. خیلی ساده است. یه ایمیل شخصی داشته باشید که فقط برای دوستا و آدمای معتمدتونه. یه ایمیل دیگه فقط و فقط برای ساختن اکانت شبکه‌های اجتماعی و یه ایمیل سوم، یه ایمیل عمومی برای وبگردی و ثبت نام کردن تو سایت‌های مختلف. همین کار ساده ریسک هک شدن و دزدی اطلاعات رو به شدت میاره پایین. یکی از شایع‌ترین حمله‌ها هم فیشینگه. حتما اسمش رو شنیدید. یعنی کلاهبردارهای ایمیل یا سایت جعلی درست میکنن که دقیقاً شبیه سایت بانکتون یا یه شرکت معتبره. هدفشون چیه؟ اینکه شما اطلاعات حساس مثل رمز عبور یا شماره کارتتون رو وارد کنید و اونها بدزدنش. پس همیشه مراقب لینک هایی که روشون کلیک میکنید باشید. خب کم کم به آخر بحثمون میرسیم. ببینید هدف از گفتن همه اینها اصلاً ترسوندن شما نبود. هدف فقط این بود که آگاه تر بشیم. اینکه کنترل سلامت دیجیتالمون رو خودمون به دست بگیریم و یاد بگیریم هوشمندانه تر آنلاین باشیم. پس اجازه بدید این بحث رو با یه سوال تموم کنم. سوالی که ازتون میخوام واقعاً بهش فکر کنید. حالا که با همین خطرات رو مرور کردیم، یه نگاهی به دنیای دیجیتال خودتون بندازید و از خودتون بپرسید: دنیای من واقعاً چقدر امنه؟